امروز راجع به یوبنتو سرور صحبت میکنیم که چگونه ما یوبنتو سرور در کامپیوتر خود انستال کرده میتونیم. اول باید شما با سایت ubuntu.com برین، یعنی شما در کروم میرین و شما تایپ میکنید اینجا ubuntu.com تایپ میکنید. ubuntu.com همینجا سایت خود یوبنتو است. از این شما تمام اپریتینگ سیستمز و سرور یوبنتو رو گرفته میتونید. ما باز میریم طرف get یوبنتو میریم. در get یوبنتو ورژن نوی که آمده اینجا 22.04 است و این بخاطر دسکتاپ است. این یوبنتو ای اپریتینگ سیستم است 22.04 دسکتاپ اپریتینگ سیستم است. سرور که آمده آمیالی اینجا شما در بخش سرور بیاین، یا مثلا بخاطر راسپبری پای چی آمده یا بخاطر یوبنتو چی آمده. اینجا در بخش کمیونیتی است، در بخش سپورت است، در بخش یوز کیس، در بخش یوبنتو اپریتینگ سیستم اینجا است و این شما کلیک بکنید طرف یوبنتو سرورز برین. دانلود یوبنتو سرور است. از اینجا شما بتونید که مثلا یوبنتو سرور رو دانلود بکنید. این رو شما کلیک میکنید و یوبنتو سرور شما دانلود میشه. از اینجا میتونید شما یوبنتو سرور دانلود بکنید و مستقیم میتونید که شما مثلا اینجا برین طرف گوگل برین و نوشته کنین دانلود یوبنتو سرور. این رو که شما نوشته بکنین اینجا get یوبنتو سرور یعنی 22.10 که چند روز پیش این ورژن ریلیز شده و 23 هم اینجا پایین است. از اینجا هم میتونید شما یوبنتو سرور رو بگیرید. این مختلف این شما کلیک میکنید و مستقیم دانلودینگ شروع میشه. ما از اول یوبنتو سرور رو در کامپیوتر خود کردن دانلود کردیم. بریم طرف دانلودز بریم. دانلودز که است اینجا دانلودز اما جایدن دانلود کرده بودیم. بریم فکر میکنم که در درایو دی انتقال دادیم. خود درایو دی بریم طرف ستاپس بریم و در ستاپس اینجا پیش ما است یوبنتو 23.01 اینمی هم یک سرور است 23.01 که ما دانلود کردیم. حال این چه قسم ما در داخل کمپیوتر یا در داخل ورچول ماشین چه قسم انستال بکنیم. ورژنی که ما فعلا استفاده میکنم در کامپیوتر خود او را ما براتون نشان میدم. میریم طرف VMWare ورکستیشن میریم. طرف VMWare آمدیم اینجا. یا ای هم یوبنتو سرور است ویندوز 10 و ای هم یوبنتو سرور اینجا ما انستال کردیم. دوباره یک دفعه ما میخوایم که انستال بکنم به خاطری که شما یاد بگیرین. میریم طرف create a new virtual machine میریم. بعد از او next اینجا براوز میریم و در براوز که است یک سرور دارم با نام یوبنتو، یک فولدر دیگه است 22.04. ما خود ما اینو استفاده کرده استم. این شما بگیرین یس کنین اوپن کنین به این ترتیب. و یا اگر میخوای که مثلا سرور شما در کامپیوتر اول ست اپ کرییت شوه بعد از اینستال شوه، شما این گزینه رو انتخاب کرده میتونی I will install the operating system later. ما این نمیر انتخاب میکنم و next میکنیم. در کجا انستال میشه؟ در درایو سی یوزرز اینمی همون انستال میشه. نامش ما میمانم مثلا این بخاطر تست است یا نامش میمانیم تست. بعد از اون next برشان مثلا یک 3 GB حافظه باشن فران میتم
و split virtual disk as a single file یک سینگل فایل در ذخیره میکنم، یاد فایل نباشه باید. و 3 GB حافظه برشان دادم، 4 GB هم رم. اگر میخواهید که نمی رم و حافظه را کم و زیاد بکنین، شما برین طرف کستمایز هاردویر برین. در کستمایز هاردویر شما میتونید از اینجا رمش کم و زیاد بکنین. امیال 2 GB 4 GB رم کافی است. باز برین طرف فینیش. وقتی که طرف فینیش رفتین، یک لحظه شما صبر کنین و اینجا این ورچول ماشین اینستالیشن آهسته آهسته آغاز میشه. اسکرینش شما فول بکنین و منتظر باشید. اینجا آپشن آمده try or install Ubuntu server. دوم است Ubuntu server with the HME kernel دیگر test memory. شما برین طرف گزینه اول try or install Ubuntu server. یہ شما انتر کنین. وقتی که شما ایره انتر کنین میره و مرحله بعدی. در مرحله بعدی ما چی کار میکنم؟ چند لحظه شما صبر کنین و یک کمی وقت میگیره که در مرحله بعدی باید چی کار شود. وقتی که اینجا کرسر نباشه شما کیپیڈ مثلا حرکت میتین، کیپیڈ حرکت نمیکنه، کرسر حرکت نمیکنه، شما آلت کنترل فشار بتین. دو صورت باز سمی کرسر در روی صفحه ورچول ماشین باز حرکت میکنه. آلت کنترل شما فشار میتین و این حرکت کردن شروع میشه. این تمام سیت اپس همه سیت اپی که ما داریم این می آهسته آهسته لود شده میره و تمام فایل را چک میکنه که فایلش سیت اپی که پیش ماسته یا ایمیجی که پیش ماسته فایلش جور است یا کدام مشکل داره. همین تمام همین سیت اپ یوبنتو سرور دانه دانه فایلش را چک میکنه. چند لحظه باید شما منتظر باشه و بعد از او این مشکل حل میشه. تا وقتی جو را استارت میکنم این خلاص شد، باز پس شروع میکنیم. خوب یک چیز دیگه هم براتون بگویم دوستا که اگر وای فای آن باشه وای فای را شما غیر فعال کنین، چون بعضی فایل جدید یا اپدیت بعضی اپدیتس که مثلا امروز آمده است، صبح آمده است، روز پیش آمده، اون اپدیتس را هم بعضی اینستال میکنه و زیاد وقت میگیره. ما وای فای را میالی ترن آف میکنم، وای فای ما گل میکنم، بعد از اون میبینیم که تا کجا رسیده، تا اینجا رسیده. از این شما زبان انتخاب کرده میتونی. زبانی که انتخاب میکنی زبان انگلیسی است. اگر شما سپیس فشار بدین بازی درباره زبان بیشتر معلومات به شما نشان میده که مثلا انگلیش یو اس است یا کدام زبان است، کلی معلومات به شما نشان میده. اگر شما مثلا از ایرو کی استفاده میکنی، ایرو کی یعنی همون کلیدی که تا بالا میکنه یک چیز را اونم را میگه. همین ایرو کی را اگر شما استفاده میکنی مثلا طرف انگلیش یو اس آمده درباره از این میخوای که کدام گزینه دیگه داره، شما سپیس فشار بدین، سپیس که فشار دادین انگلیش یو اس انگلیش یو که کدامش انتخاب میکنین شما اختیار دارین. ما می انگلیش یو اس است و ایران پایین میم باز دن میگیم. اینجا ببینید که مختلف تایپس آف مثلا مختلف انواع یوبنتو سرور است. choose the type of install است. اینجا اگر مثلا شما میخواهید که یوبنتو سرور انتخاب بکنین طرف X آمدین، شما میخواهید که ما یوبنتو سروری مینیمایز اینستال میکنیم، شما سپیس فشار میدین. به ترتیب سپیس فشار دادم، علامه X اینجا آمده. ما یوبنتو سرور را انتخاب میکنم. اینجا نوشته هم است که the default install contains a curated set of packages that provide a comfortable experience for operating your server. پس ما اینو انتخاب میکنم و میرم طرف
دن، این ما دن میگیم. اینجا معلومات آمده درباره یوبنتو سرور و داینامیک هاست کانفیگریشن پروتکل آی پی ورژن 4 هم اینجا پایین آمده. آی پی سرور ما 192.168.187 و 133 این هم آی پیش است. این هم صحیح است و شما منتظر باشین که اینجا آی پی بیاید. تا که اینجا آی پی نبیاید شما پیش نرین. این آی پی مهم است. DHCP ورژن 4 آی پی مهم است. باید اینجا آی پی بیاید. پیش از آی پی شما دن نگوین و پیش نرین. حال ما چیکار میکنیم که میریم طرف دن میریم و اینجا از ما چی میخواه؟ پروکسی ادرس میخواه. پروکسی ادرس شما داده هم میتونی. اگر پروکسی ادرس شما مثلا فعلا نمیتین باشن مشکل نیست. پروکسی ادرس به خاطر چی استفاده میشه؟ به خاطر وصل شدن با اینترنت. پس ما میل پروکسی ادرس باشن نمیتیم و مستقیم میریم طرف دن میریم. گزینه که آمدیم ما اینجا یک ادرس آورده به نام mirror ادرس. میگه if you use an alternative mirror for Ubuntu enter its details here. پس ما کدام دیگه mirror استفاده نمی کنیم، کدام لوکیشن دیگه استفاده نمی کنیم، فقط چیزی که است بای دیفالت نمو انتخاب شد. و اینه میرم ما هم میگم که دن میگیم. دن که میگیم میگه URL چک میکنه. عمل در حال جریان است چک کردن URL به خاطر وصل شدن با اینترنت. شما میگه چی میخوایی؟ ما میگم که ما کانتینیو پیش برین و اینجاست که شما پارتیشن انتخاب میکنی. پارتیشن چیزی که باید دیفالت انتخاب کرده سی جی بی پارتیشن است. اینجا نوشته است سی جی بی پارتیشن. ما کرسر چی را بیاریم؟ یه سی جی بی پارتیشن اینجا انتخاب شده. این پارتیشن سی جی بی است و باز شما پایین بیاین و ایره شما دن بگوین. ایره که دن گفتین ایره هم شما ای تمام معلوماتی که ما میالی تمام تغییراتی که ما میالی آوردیم برای ما تمام معلومات اینجا نوشته کرده که شما مثلا فایلات کجا ذخیره کرده، دیوایس شما کدام است، یوز دیوایس شما کدام است، فایل سیستم سمری، کلی موضوعات اینجا بر ما آورده. اینه میره میگم دن و اینه میره میگم کانتینیو. اینه کانتینیو گفتیم. حالا با سرور یک نام میتم. مثلا با سرور ما یک نام میتم. فرض کنین ما باشن یک نام میتم تست. و این سرور نام ما تست نوشتم. نام خودم مثلا نام خودتون اینجا نوشته میکنیم. ما تست نوشته کردیم. اینجا نوشته است یور نیم. ما تست نوشته کردیم. اینجا شما هر نامی که نوشته میکنیم مشکل نداره. یور سرور نیم مثلا تست. سرور نیم تست. یوزر نیم تست. سرور مثلا فراموش نکنین تست سرور نامش است. پاسورد یک پاسورد برش انتخاب بکنی کمپلکس باش. پاسوردی که من انتخاب کردم 123 QWE shift 123 نمی هم پاسورد و انتر کردیم. اینجا هم کانتینیو. و اگر او SSH شما میخوای اینستال بکنین در صورت شما اینجا علامه اسپیس هم بزنید که اینجا X بیاید و اینجا SSH چی میشه؟ اینستال میشه بای دیفالت. باید بیاین و دن کنین. و اینجا هم شما بعضی چیزای دیگه هسته که رو میخواین شما اگر اینستال بکنین. ما این میره دیگه شا چیز رو اینستال نمیکنم. مستقیم آمدیم طرف دن و انتر میکنیم و یک تقریبا 30 دقیقه وقت میگیره. 30 دقیقه وقت میگیره و تا وقت شما منتظر میباشید تا که پایین آپشن ریستارت یا ریبوت نبیاید. تا که آپشن ریستارت آمد، ریبوت آمد، تا وقت شما منتظر میباشید. تقریبا 30 دقیقه بعضی وقت 40 دقیقه هم طول میخوره. او را شما فشار میتین همون ریبوت آپشن و این معلومات بیشتر هم با شما نشان میده. اینجا با این ترتیب شما منتظر میباشین تا که کل فایل از این منظم اینستال شود. 30 دقیقه طول میخوره. عامل ببینید شما یک فایل پایین میآید با این ترتیب که ما شما میاره سل داریم طرفش step by step یک دانه فایلش پایین میآید و فایل پایین آمد. مثلا به معنی نمیست که کلی فایل از اینستال شده.
در آخر همین جایی که کلوز نوشته است همینجا ریبوت آپشن میاد یا ریستارت یا ریبوت به قسم آپشن میاد. ما شما رو فشار میتین کامپیوتر ریستارت میشه و سرور شما انستال میشه. بعد درس بعدی بخیر معلومات بیشتر با شما میتونم که چه قسم در سرور شما استفاده کرده میتونی. تشکر.